امپراتوری عثمانی بیشک یکی از قدرتمندترین و بزرگترین امپراتوری‌های تاریخه که چیزی حدود 600 سال به منطقه وسیعی از آسیا و اروپا و حتی آفریقا حکومت می‌کرد. این امپراتوری با تسخیر قسطنطنیه و شکست امپراتوری بیزانس پایه‌های حکومت خودش رو بنا کرد. توی ادامه شهرها و حکومت‌های بیشماری رو هم به خاک و خون کشید. حالا سوال اصلی اینه که چرا هر امپراتوری بزرگی توی یه جا متوقف میشه و نمیتونه دیگه پیشروی کنه؟ در مورد عثمانی‌ها هم بزرگترین سوال اینه که چرا عثمانی‌ها نتونستن ایران رو فتح بکنن؟ حالا بیا یه نگاه دقیق‌تری به جغرافیای منطقه بین ترکیه امروزی و ایران بندازیم. درسته این دوتا کشور با هم مرزهای مشترک دارن، ولی چیزی که مشخصه جغرافیای بین این دوتا کشور پر از رشته کوه و دره‌های صعب العبوره. این مسیر تقریبا هیچ دسترسی به آب شیرین نداره یا اگر هم داره خیلی کم و پدردراره. مسئله دیگه اینه که سفر از قسطنطنیه به ایران که سرزمین بزرگی هم بود نیروی عثمانی رو حسابی خسته میکرد و حتی اگه میتونستن یه جوری از نظر خورد و خوراکی هم خودشون اوکی بکنن، بازم کوچیکترین آزار و اذیتی یا چریکبازی از طرف ایرانی‌ها فشار خیلی خفنی به اونها می آورد. حالا باز اگه یه جوری عثمانی‌ها باز میتونستن بدون دیده شدن به مقصد برسن، قبل از شروع نبرد بعد حدوداً یه هفته میخوابیدن و استراحت میکردن تا خستگی راحت‌ترشون در بیاد. تازه بعد از جنگ هم دوباره باید تمام این مسیر رو برمیگشتن تا برسن خونه‌هاشون. چه این مسئله باعث میشه که تازه اگر میتونستن جایی رو از ایران بگیرن، به محض اینکه از اونجا میرفتن دوباره اون قسمت رو ما برای خودمون میکردیم. حالا به این نتیجه میرسیم که با چنین مرارت و سختیایی اکثر مواقع دولت‌ها تصمیم میگرفتن که با هم دیگه رفاقت کنن تا اینکه بخوام بجنگن. با این حال عثمانی‌ها و ایرانی‌ها از نظر مذهبی با هم دیگه خیلی مسئله داشتن و دشمنای خفن هم دیگه بودن. عثمانی‌ها مسلمانای سنی بودن و ایرانی‌ها به ویژه صفوی‌ها حسابی شیعه بودن و هیئت‌باز. این قضیه به این معنی بودش که برای عثمانی‌ها فتح ایران یه جورایی مسئله ناموسی بود و سر همین داستان سری جنگ‌های عثمانی و ایران از قرن 16 هم شروع شد. اولین برخورد بین عثمانی‌ها و صفویان تو سال 1514 توی جنگ معروف چالدوران بود. سلطان سلیم اول که بعد از کلی کش و قوس و جنگ و دعوا سر جانشینی بالاخره سلطان عثمانی شده بود، خیلی نگران شبه گروه نظامی که شیعه هم بودن و در حال رشد منطقه بودن و تازه از رقیب سلیم هم حمایت می‌کردن بود. خلاصه به ایران که اون موقع شاه اسماعیل پادشاهش بود اعلام جنگ میکنه و بعد از کلی دیس کردن همدیگه توی شعرهای فارسی سلیم لشکرکشی خودش رو به ایران شروع میکنه. این دو تا لشکر بالاخره توی دشت چالدوران به همدیگه میرسن که خیلی هم داستان شنیدنی و تلخ. توی این جنگ که ترک‌ها لشکرهای ینیچه‌ای رو داشتن که جزو خفن‌ترین لشکرهای اون زمان بود، مقابل قزلباش‌های صفوی به صف شدن. قشون عثمانی تقریباً 2 برابر ایرانی‌ها بود. لشکر عثمانی مجهز به عرابه و توپخانه‌های آتشین بود، اما لشکر ایرانی با شمشیر و تیر و تبر داشتن می‌جنگیدن. سربازای ایرانی به جای تکیه به فنون نظامی و تکنیک‌های جنگی به شکست ناپذیری سایه خدا ایمان داشتن. حالا سایه خدا کی بود؟ مرشد کامل ظل الله اسماعیل صفوی. این جنگ یکی از تلخ‌ترین و بزرگترین درس‌های تاریخ رو به ما ایرانی‌ها داد که ما تو شکست بزرگی خوردیم. اما طبق نوشته‌های عثمانی قابل پیش بینی بود که سفر طولانی به سرعت روحیه سربازای عثمانی رو ضعیف بکنه و علاوه بر اینا خیلی از لشکرهای عثمانی از ایده جنگ با مسلمانای دیگه خیلی خوششون نمیومد. صفوی‌ها درست زمانی که به لشکر سلیم رسیدن که ینیچه‌ها نارضایتی علنی خودشون رو از سلیم و کل این لشکرکشی ابراز کرده بودن. متاسفانه با این شکست اونا بعد از چند هفته پایتخت صفوی یعنی تبریز و غارت رو تصرف کردن. عثمانی‌ها بعدش سرزمین‌های شمال بین‌النهرین و آناتولی شرقی رو هم تصرف کردن، ولی خب به خاطر اون نارضایتی که ینیچه‌ها داشتن از پیشروی بیشتر داخل ایران خودداری کردن. جنگ بعدی از سال 1532 تا 1555 بین سلطان سلیم و شاه طهماسپ بود. این بار درگیری سر مرزهای دو تا کشور و تلاش ایرانی‌ها برای متحد شدن با اروپایی‌ها مخصوصاً هابسبورگ بود. با این حال عثمانی‌ها تونستن عراق صفوی رو شکست بدن و متأسفانه دوباره پایتخت صفوی رو تصرف کنن. عثمانی‌ها وقتی فهمیدن که ایران با هابسبورگ در حال اتحاد کردنه، رفتن و با فرانسوی رابطه دوستانه برقرار کردن و این اتحاد بین ایران و هابسبورگ رو خراب کردن. این جنگ آخر با معاهده صلح آماسیه به پایان رسید که یه جورایی مثل ترکمنچای زمان خودش بود و بیشتر تصرفات عثمانی رو تایید کرد و با این فرق که تبریز رو دوباره به صفویه برگردوندن. سال 1578 جنگ دیگه‌ای بین عثمانی‌ها و صفویه شروع شد
این بار ازبک‌ها به عثمانی‌ها پیشنهاد دادن که شما از غرب حمله کنید و ما هم از شرق به ایرانی حمله می‌کنیم و تو این دو تا جبهه درگیر می‌تونیم حسابی اذیتشون بکنیم. علیرغم اینکه سلطان خیلی حس و حال جنگیدن دوباره با ایران نداشت، اما بعد از اینکه دید ازبک‌ها حمله کردن به ایران، تصمیم گرفت که خودش دوباره به قفقاز حمله کنه که اون زمان برای ایران بود. شاید براتون جالب باشه، اما یه بار دیگه تو این حرکت تبریز رو تصرف کردن. خب لعنتی، شما که 4 بار پایتختتون رو گرفتن، بعد پایتخت رو عوض می‌کردید دیگه. و همراه با تبریز چندین شهر قفقاز رو هم توی مسیر خودشون تصرف کردن. صفویان نمیتونستن توی دو تا جبهه جنگ کنن و این قضیه داشت خیلی داستان میشد که یه شانس به صفویه رو کرد و از سمت دیگه‌ای به ازبک‌ها حمله شد و اونا مجبور شدن که جنگ با ایران رو ول کنن و عقب نشینی کنن. حالا شانس دیگه که این وسط دوباره برای ایران اتفاق افتاد این بودش که یه سری از اون حاکمای ناراضی که قبلا تحت سلطه عثمانی بودن برگشتن و به صفوی‌ها پیوستن. اما خب تمام اینا برای کند کردن پیشروی عثمانی کافی نبود. با تموم شدن جنگ، معاهده استانبول توی سال 1590 سرزمین‌های قفقاز و آناتولی و بین النهرین و یه مقداری هم از غرب ایران رو دادنش به عثمانی. اما حداقل جوره پیشروی عثمانی توی غرب ایران رو گرفت. بعد از این معاهده ننگین، صفویه‌ها و جامعه ایرانی حسابی خشمگین شده بودن و توی چند سال قدرتشون رو جمع کردن و توی سال 1603 به رقیب دیرینه‌شون حمله کردن و زمین‌هایی که برای خودشون بود رو دوباره پس گرفتن. توی تمام طول قرن 18 میلادی جنگ‌های مکرری بین این دوتا صورت گرفت. تازه بعدم که نادرشاه اومد، باز این جنگ‌ها ادامه پیدا کرد و حتی توی دوره زندیه هم کلی خون و خونریزی شد. اما بازم هیچ مرزی توی این جنگ‌ها جابجا نشد و عملاً برای هیچ کدومشون دستاورد درست و درمونی نداشت. آخرین درگیری مهم بین این دوتا حکومت توی سال 1821 تا 1823 بود که عثمانی‌ها علیه قاجار اومدن اینو درستش کردن. تمام مدت این جنگ تقریبا توی مرز این دوتا بود که بازم نتیجه برای طرفین نداشت و تغییرات ارضی هم صورت نگرفت. توی این قرن درگیری‌های عثمانی با همسایه‌های اروپاییش افزایش پیدا کرد و حسابی عثمانی رو به مرد مریض اروپا تبدیل کرد که حسابی ضعیف شده بود و نتیجهش این بود که توی این قرن که آخرین قرن موجودیت عثمانی هم بود دیگه توانی برای تهاجم به این بزرگی به ایران نداشت و خب در ادامهش هم خیلی فرصتی براشون باقی نموند چون فرو پاشیدن. سری جنگ‌های ایران و عثمانی توانایی ایران توی دفع قدرت بزرگ رو به صورت جدی نشون میده. به ویژه که ایرانی‌ها معمولاً تو این جنگ‌ها از سیاست زمین سوخته استفاده می‌کردن که یه جورایی تمام انرژی مهاجم رو می‌گرفت. سربازایی که رقیبشون بودن اصولاً بی‌آبی رو گشنگی رو به بدترین شکل ممکن داشتن تحمل می‌کردن. تقریباً میشه گفت با توجه به وسعت بزرگی ایران و صعب العبور بودن مسیر، امکان لوجستیک و تدارک مرتب و منظم رو از اونها می‌گرفت. رقابت مذهبی و لات‌بازی سلاطین عثمانی و بقیه عواملی که ممکن بود عثمانی‌ها رو برای تصرف ایران انگیزه بهشون بده برای غلبه کردن به شرایط واقعی کافی نبود. عبور از سرزمین‌های دشوار برای مدت طولانی و با تدارکات ناکافی کاملا غیر ممکن بود. نیروهای عثمانی هیچ وقت نمیتونستن قبل از درگیری با سربازای ایرانی استراحت کنن و ایرانی‌ها میتونستن هر سرزمینی که موقتاً تصرف شده رو دوباره پس بگیرن، در حالی که عثمانی‌ها سعی می‌کردن که خسته و کوفته از رشته‌های کوه‌های ناجوری که توی ایران بود برگردن خونه‌شون. علاوه بر تمام اینا، درگیری‌های همزمان عثمانی‌ها با اروپایی‌ها و مشکلات داخلی خودشون این فرصت رو معمولاً بهشون نمیداد تا به ایران دست درازی بکنن. چقدر جالبه که امپراتوری با اون عظمت امروز از بین رفته و دیگه نشونی ازش نیست، ولی کشورمون هنوز نامش رو توی این جغرافیا با همه سختی‌ها و مشقتاش تعیین انداز کرده. مرسی که این ویدیو رو دیدید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک کنید، سابسکرایب کنید و برامون کامنت بذارید و بهمون انرژی بدید. مرسی که هستید. تا دیدار دیگر، بدرود. In the depths of night, Moakas shines bright, a voice of history and philosophy, a guiding light.